سلام. امروز لکسوس IS 300 داریم. هدلایت سمت راننده این یکی کار نمیکنه و این یکی هم نور بالا های بیمش کار نمیکنه. این یکی کلا هیچیش کار نمیکنه، نه سیگنالش کار میکنه، نه نور بالا، نه نور پایین و نه دیلاتش، هیچ کدوم کار نمیکنه. برای اینکه بخوایم بازش کنیم بیاریم بیرون ببینیم چه خبره. این سپر باید باز بشه. کلا یه پیچ اینجا داره، یه پیچ اینجا داره، یه پیچ اینجا داره، یه پیچ اینجا داره، یه پیچ هم این ور داره، چند تا پیچ هم زیر داره. از زیر باز میشه کامل، بعد باز میشه. میتونید دسترسی بهش پیدا کنید که بتونید بازش کنید. من اینو بازش کردم، داخلش اگه دیده بشه پر آبه. ببینید کلا داخل این پر آب بود، الان یه ذره خالی شده. این سولفات زده ساکتاش، بعد این ساکتش رو ببینید سولفات زده. داخل اینم که اینجا داخلش پر آبه. اینم ماژولشه، هدلایت ماژوله. دیده میشه که داخلش آب رفته و کلا خراب شده، ماژوله کار نمیکنه و این باید کلا عوض بشه. این ماژول، این هدلایت اسمبلی کلا باید عوض بشه. اینم نور بالاش کار نمیکنه. متاسفانه هیچ دسترسی برای اینکه بخوایم فقط لامپش رو عوض کنیم نداریم. مثلا بگیم که مثلا شاید لامپش خراب باشه، دسترسی بهش نداریم و اگر مشتری بخواد که هدلایتش رو استفاده نکنه، منظورم نور بالاش رو استفاده نکنه، میتونه اینو استفاده کنه، همینو بدون نور بالا. ولی اگه بخواد نور بالاش رو استفاده کنه یا برای معاینه فنی نور بالاش لازم باشه، باید اینم کامل عوض کنه. این نقشه هایی بود که من از آل دیتا گرفتم. این نقشه ها رو، الکتریک دیاگرام هدلایت از آل دیتا گرفتم. برقاشو چک کردم، ساکتاشو اینجا میاد، مثبت منفی برقاش هست و متاسفانه به خاطر آب خوردگی این ماژول همه چی خراب شد، باید دوباره عوض بشه. خیلی ممنون. لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگه دوست داشتین این ویدیو رو میتونید برای دوستاتون و همکارانتون بفرستید و اونا هم استفاده کنن. خیلی ممنون.